پرچم کربلا بعد از عقیله، بار پرچم کربلا بعد از عقیله، روی شونه حضرت ام البنینه. اینجا بهشت عباس، پس یعنی اینجا خونه حضرت ام البنینه. تو دین ما مقام زن انقدر بالا، مادر خونه دار ما اجتماعیه. ام البنین ام وهب حضرت زینب، جهاد کردن جلوی اصل معاویه. اولین کسی که توی روزه نذری داده، اولین مؤسس روزه توی مدینه، اولین نوح سرای مقتل محرم حضرت فاطمه ام البنینه. تو دین ما مرد آفرین زن، ببینید از این بعد و زاویه، بهش زیر پای مادر ماست. کی گفته مرد با زن مساویه؟ کی گفته مرد با زن مساویه؟ علی رحم الله یا ام البنین.